ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزیز یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که گشتاسپ از جنگ ارجاسپ گریخت و در کوه پنهان شد. ارجاسپ آن کوه را از چار سوی گرد گرفت و آتش افروخت. گشتاسپ جاماسپ جهان دیده را پیش خواند تا چاره بسازد. جاماسپ گشتاسپ را گفت که اسفندیار به فرمان تو در بند است، چاره آن است که او را از بند رها کنی. گشتاسپ هم گفت که از کرده خود پشیمان است و کیست که برود و او را از بند رها سازد. جاماسپ گفت که او رفتنی است. گشتاسپ گفت که اگر اسفندیار را از بند رها ساخته نزد او بیارد، به او تاج و گنج را خواهد سپرد. جاماسپ راه گنبدان دیج را پیش گرفت. اسفندیار را پسر مایوری بود نوشازر. او به اسفندیار خبر داد که جاماسپ نزد در آمده است. بفرمود تا در را گشادند. جاماسپ پیام پدر را به اسفندیار بداد. اسفندیار از رنجهای دراز خود، از بیداد گشتاسپ و گرزم سخن کرد و گفت که این بد را فراموش نخواهد کرد. جاماسپ از حال گشتاسپ، کشته شدن آتش زردشت از خون موبدان، اسارت همای بیها فرید در توران، کشته شدن 38 برادرش به اسفندیار قصه کرد. هم از کار فرشیدورد که تنش پر از زخم شمشیر عنقریب از جان بدهد حکایت کرد. اسفندیار چون نام فرشیدورد شنید، بفرمود تا جاماسپ آهنگران بیارد و از پای او بند را بکشایند. آهنگران در سودن زنجیر و مسمار و غول دیر کردند. آنگاه اسفندیار خشمی شد، دست و پا بیفشرد و بند و زنجیر در هم شکست، اما از درد بیفتاد و بیهوش گشت. چون به هوش آمد به گرمابه رفت. سپس جامه خسروانی و جوشن پهلوانی و باره و شمشیر خواست. آهنگران را فرمود که برایش زره بسازند. چون شب گذشت به باره خسروی برنشست. خود و بهمن و آذر سرفراز با رهبری جاماسپ سوی هامون شدند. اسفندیار سوی آسمان روی کرد و به دل گفت که از پدر کینه نگیرد، روی گیتی بر ارجاسپ تنگ کند و کین 38 برادرش را
از لهراس بستاند و هم آتشکده های نو بنا کند، باغ ها بکارد و درویشان گنج ببخشد، همه بیرهان را به دین باز آورد. اینها بگفت و به اسب نبرد نشست و به نزد فرشیدورد آمد. فرشیدورد در خاک خفته بود و می گفت که این همه آزار بر او از گشتاسپ است. تو زنده باش و مرا یاد کن. اینها بگفت و فرشیدورد جان داد. اسفندیار خفتانش را به فرشیدورد کفن کرد. از آنجا به جای آمد که گشتاسپ راه گم کرده بود و بسی ایرانیان آنجا کشته دید و گرزم با اسبش به خاک افکنده بود. و از آن دشت گریان راه گرفت و به انبوه گردان ترکان رسید. از ایشان فراوان به راه افکند و به کوه به نزد گشتاسپ شتافت. و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کوهدامنی، کمینه و ساربان. رسیدن اسفندیار بر کوه نزد گشتاسپ. برآمد بر آن کوه خارا فراز، چو روی پدر دید بردش نماز. پدر داغ دل بود بر پای جست، ببوسید و بسترد رویش به دست. به او گفت یزدان سپاس ای جوان، که دیدم تو را شاد و روشن روان. ز من بر دل آزار و تندی مدار، بکین خواستن هیچ کندی مدار. گرزم آن بداندیش و بدخوی مرد، دل من ز فرزند من تیره کرد. برآمد بر رویش ز گفتار بد، بد آید به مرد بد از کار بد. پذیرفتم از کردگار جهان، شناسنده آشکار و نهان. که گر من شوم شاد و پیروز بخت، سپارم تو را کشور و تاج و تخت. پرستشگهی بس کنم زین جهان، سپارم تو را آنچه دارم نهان. چونین پاسخ آوردش اسفندیار، که خشنود بادا ز من شهریار. مرا آن بود تخت و گنج و کلاه، که خشنود باشد جهاندار شاه. جهاندار داند که بر دشت رزم، چو من دیدم افگنده روی گرزم. بر آن مرد بدگوی گریان شدم، ز درد دل شاه بریان شدم. کنون آنچه بد بود بر ما گذشت، گذشته همه نزد من باد گشت. از این پس چو من تیغ کین برکشم، و از این کوه خارا سر اندر کشم. نه ارجاسپ مانم نه آیاس و چین، نه کهرم نه خلخ نه توران زمین. چو لشکر بدانست که اسفندیار، ز بند گران رست و بد روزگار. برفتند یک سر گروه ها گروه، به پیش سپهدار بر برز کوه. بزرگان و بیگانه و خویش اوی، نهادند سر بر زمین پیش اوی. همه کس ورا آفرین خواندند، ورا شاه جوینده کین خواندند. چنین گفت نیک اختر اسفندیار، که ای نامداران خنجرگزار. همه تیغ زهرآبگون برکشید، به کین اندر آیید و دشمن کشید. یکی بانگ برخاست اندر میان، ببودند لشکر همه شادمان. بزرگان بر او خواندند آفرین، که ما را توی افسر و تیغ کین.
همه پیش تو جان گروگان کنیم، ز دیدار تو رامش جان کنیم. همه شب همی لشکر آراستند، همه جوشن و نیزه پیراستند. پدر نیز با فرخ اسفندیار، همی باز گفت از بد روزگار. ز خون جوانان پرخاشجوی، بر رخ برنهاد از دو دیده دو جوی. که بودند کشته بدان رزمگاه، ز خون بر سر تاجورشان کلاه. همه شب خبر نزد ارجاسپ شد، که فرزند نزدیک گشتاسپ شد. بره بر فراوان طلایه بکشت، کسی کو نشد کشته بنمود پشت. غمی گشت و پرمایگان را بخواند، بسی پیش کهرم سخنها براند. که ما را جز این بود در جنگ رای، بدانگه که لشکر بیامد ز جای. همی گفتم آن دیو را گر ببند، بیابیم گیتی شود بی گزند. بگیرم سر گاه ایران زمین، به هر مرز ما را کنند آفرین. کنون چون کشاده شد آن دیو زاد، به چنگ است ما را غم و سرد باد. ز ترکان کسی نیست همتای اوی، که گیرد بر رزم اندرون جای اوی. چونین با دل شاد و پیروز بخت، به توران خرامیم با تاج و تخت. بفرمود تا هرچه بود خواسته، ز گنج و ز اسبان آراسته. ز دیبای زربفت و زر و گهر، ز دینار و یاقوت و تاج و کمر. ز چیزی که از بلخ بامی ببرد، بیاورد یک سر به کهرم سپرد. ز کهرمش کهتر پسر بود چهار، بنه برنهادند و بستند بار. برفتند بر هر سوی 100 هیون، نشسته بر هر یکی رهنمون. دلش گشت پر بیم و سر پر شتاب، وزو دور شد خورد و آرام و خواب. یکی ترک بود نام او گرگسار، ز لشکر بیامد بر شهریار. بدو گفت که ای شاه ترکان و چین، ز یک تن مزن نام خود بر زمین. سپاهی همه خسته و کوفته، گریزان و بخت اندر آشوفته. پسر کشته و سوخته شهریار، به یاری کی آمد جز اسفندیار. سپه را همه دل شکسته کنی، به گفتار بی جنگ خسته کنی. نه دانا بود شاه با ترس و باک، ز ترسنده مردم برآید هلاک. نه گرزی به ترک فرود آمده است، نه تیری به برگستوانی زده است. هم آورد او گر بیاید منم، تن مرد جنگی به خاک افگنم. چو ارجاس بشنید گفتار اوی، بدید آن دل و رای هوشیار اوی. بدو گفت که ای گرد پرخاشگر، تو را نام هست و نژاد و گهر. اگر این که گفتی بجای آوری، هنر با زبان رهنمای آوری. ز خرگاه تا پیش دریای چین، تو را بخشم و گنج ایران زمین. سپهبد تو باشی بدین لشکرم، ز فرمان تو یک زمان نگذرم. وگر زان که دانی که با آن هژبر، نتابی تو خود را مپوشان به گبر. بکردیم تاراج گنج و بنه، به ایران نهشتیم جز در منه. به شادی بر روینده اندر شویم، نشینیم و با ما همبر شویم. که گر پر برآرد یل اسفندیار، نیارد گذشتن بر آن رهگذار. تو نشنیدی آن داستان شغال، که زد با یکی پیر گرگ همال. که سگ را بخواند دلیری بود، چو بیگانه شد بانگ وی کم شود. ورا پاسخ آورد پس گرگسار، که فردا مرا بین تو ای شهریار. چو روی اندر آرند لشکر بروی، چنانش رو بایم چو کاهی ز کوی. هم اندر زمان لشکر او را سپرد، ز گیتی 2 بهره مرو را شمرد. همه شب همی لشکر آراستند، ز در باره پهلوان خواستند.
رزم اسفندیار با ارجاسپ و گریختن نستور پور زریر کزو بیشه بگذاشتی نره شیر بیاراست بر میمنه جای خیش سپهبد بود و لشکر آرای خیش چو گرگوی جنگی سوی میسره بیامد چو خور پیش برج بره وزان روی ارجاسپ صف برکشید ستاره همی روی هامون ندید ز بس نیزه و تیغ‌های بنفش هوا گشت پر پرنیانی درفش سوی میسره بود شاه چگیل که در جنگ از او خواستی شیر دیل چو ارجاسپ دید آن سپاه گران گزیده از سواران نیزه وران بیامد یکی تند بالا گزید و هر سوی لشکر همی بنگرید شکوه آمدن در دلش زان سپاه به چشمش جهان گشت یک سر سیاه و زان پس بفرمود تا ساروان هیون آرد از دشت 100 کاروان چنین گفت با نامداران براز که چون گردد این کار بر ما دراز نیاید پدیدار پیروزی درخشیدنی یا دل افروزی خود و ویژگان بر هیونان چوست بباید با آسودگی راه جوست چو اسفندیار از میان دو صف چو شیر ژیان بر لب آورده کف همی گشت بر سان گردان سپیر به چنگ اندرون گرزه گاوچیر تو گفتی همه دشت بالای اوست روانش همی در نگنجد به پوست خروش آمد و ناله کرنای برفتند گردان لشکر ز جای تو گفتی ز خون دشت دریا شده است ز خنجر هوا چون ثریا شده است گران شد رکاب یل اسفندیار بغرید با گرزه گاوسار بیفشرد بر گرز فولاد مشت ز قلب سپه ترک 300 بکشت چنین گفت کز کینی فرشید ورد ز دریا برانگیزم امروز گرد وزان پس ابر میمنه حمله برد اینان باره تیزتگ را سپرد 160 مرد از دلیران بکشت چو کهرم چنان دید بنمود پشت چنین گفت کین کین خون نیاست کزو شاه را دل پر از کیمیاست اینان را بپیچید بر میسره زمین شد چو دریای خون یکسره بکشت از دلیران 165 همان نامداران با تاج و گنج چنین گفت کین کین آن 38 گرام برادر که اندر گذشت چو ارجاسپ آن دید با گرگسار چنین گفت کین لشکر بیشمار همه کشته شد هیچ جنگی نماند و پیش صف اندر درنگی نماند ندانم تو خاموش چرا مانده ای
پس آن داستانها چرا خوانده ای؟ ز گفتار او تیز شد گرگسار، بیامد به پیش صفی کارزار. گرفته کمانی کیانی بچنگ، یکی تیر پولاد پیکان خدنگ. چون نزدیک شد راند اندر کمان، بزد بربر و سینه پهلوان. زیزین اندر آویخت اسفندیار، بدان تا گمانی برد گرگسار. که آن تیر بگذشت بر جوشنش، بخست آن کیانی تنی رفشنش. یکی تیر الماس گون برکشید، همی خواست از تن سرش را برید. نترسید اسفندیار از گزند، ز فتراک بگشاد پیچان کمند. به نام جهان آفرین کردگار، بینداخت بر گردن گرگسار. به بند اندر آمد سر و گردنش، به خاک اندر افکند لرزان تنش. دو دست از پس پشت بستش چو سنگ، گره زد به گردنش بر پالهنگ. به لشکرگه آوردش از پیش صف، کشان و زخون بر لب آورده کف. فرستاد بدخواه را نزد شاه، به دستی همایون زرین کلاه. چنین گفت کین را به پرده سرای، ببند و به کشتن مکن هیچ رای. کنون تا که را بردهد روزگار، کی پیروز برگردد از کارزار. و آن جایگه شد به آوردگاه، به جنگ اندر آورد یکسر سپاه. به جنگاوران گفت کهرم کجاست، درفشش نپیداست بر دست راست. همان تیغ زن کندوری شیرگیر، که بگذاشتی نیزه بر کوه و تیر. برجاست گفتند که اسفندیار، بر از اندرون بود با گرگسار. گرفتار شد آن گوی نره شیر، به دستی یل اسفندیار دلیر. ز تیغ دلیر آن هوا شد بنفش، نپیداست آن گرگ پیکر درفش. غمی شد دل ارجاسپ را زان شگفت، هیون خواست راهی بیابان گرفت. خود و ویژگان بر هیونان مست، برفتند و اسپان گرفته به دست. سپه را بر آن رزمگه بر بماند، خود و مهتران سوی خلخ براند. خروشی برآورد اسفندیار، بتفید از آواز او کوهسار. به ایرانیان گفت شمشیر جنگ، مدارید خیره گرفته به چنگ. نیام از دل و خون دشمن کنید، ز کشته زمین کوه قارن کنید. بیفشود ران لشکری کینه خواه، سپاه اندر آمد به پیش سپاه. به خون غرقه شد خاک و سنگ و گیا، بگشتی به خون گر بودی آسیا. همه دشت پا و سر و پشت بود، بریده سر و تیغ در مشت بود. سواران جنگی همی تاختند، به کالا گرفتن نپرداختند. چو ترکان شنیدند کارجاسپ رفت، همه پوستشان بر تن از غم بکفت. کسی را که بود باره بگریختند، دیگر ترگ و جوشن فرو ریختند. بزاری بر اسفندیار آمدند، همه دیده چون نوبهار آمدند. بر ایشان ببخشود زور آزمای، وزان پس نیفکند کس را سپای. ز خون نیا دل پرآزار کرد، سری را بر ایشان نگهدار کرد. خود و لشکر آمد به نزدیک شاه، پر از خون بر و تیغ و رومی کلاه. ز خون در کفش خنجر افسرده بود، بر و کتفش از جوشن آزرده بود. بشستند شمشیر و چنگش به شیر، کشیدند بیرون ز خفتانش تیر. به آب اندر آمد سر و تن بشست، جهانجوی شادان دل و تندرست. یکی جامه ترسگاران بخواست، بیامد
سوی داور داد راست. به یک هفته در پیش یزدان پاک همی بود گشتاسپ با ترس و باک. نیایش همی کرد خود با پسر بدان آفریننده دادگر. به هشتم به جای آمد اسفندیار بیامد برش در زمان گرگسار. ز شیرین روان دل شدن ناامید تن از بیم لرزان چو از باد بید. بدو گفت شاها تو از خون من ستایش نیابی به هر انجمن. یکی بنده باشم به پیشت به پای همیشه به نیکی تو را رهنمای. به هر بد که آید زبونی کنم برای این دژت رهنمونی کنم. بفرمود تا بند بر دست و پای برد همچنانش به پرده سرای. به لشکرگه آمد که ارجاس بود که ریزنده خون لهراس بود. او بخشید از آن رزمگه خواسته سوار و پیاده شد آراسته. سران را سپردان که او برده بود بکشتان که زو لشکر آزرده بود. فرستادن گشتاسپ اسفندیار را بار دیگر به جنگ ارجاسپ. وزان پس بیامد به پرده سرای، ز هر گونه انداخت با شاه رای. ز لهراسپ وز کین فرشید ورد، وزان نامداران روزی نبرد. بدو گفت گشتاسپ کای زورمند، توی شاد دل خواهرانت ببند. خنک آن که بر کینگه کشته شد، نه از ننگ ترکان سرش گشته شد. چو بر تخت بینند ما را نشست، چه گوید کسی کو بود زیر دست. بگویم بر این ننگ تا زنده ام، به مغز اندرون آتش آگنده ام. پذیرفتم از کردگاری بلند، که گر تو به توران زمین بگزند.
و مردی شوی در دمی اژدها، کنی خواهران را ز ترکان رها. سپارم تو را تاج شاهنشهی، همان گنج بی رنج و تختی مهی. چنین پاسخ آوردش اسفندیار، که بی تو مبینا کس روزگار. تو را ای پدر من یک بنده ام، نه از بهر شاهی پژوهنده ام. فدای تو دارم تن و جان خویش، نخواهم سری تخت و فرمان خویش. شوم باز خواهم ز ارجاسپ کین، نمانم برو بوم و توران زمین. به تخت آورم خواهران را زبند، به بختی جهاندار شاهی بلند. برو آفرین کرد گشتاسپ گفت، که با تو خرد باد همواره جفت. برفتند یزدان پناهی تو باد، به باز آمدن تخت گاهی تو باد. بخواند آن زمان لشکر از هر سوی، ز جایی که بود موبد یا گوی. گزین کرد از ایشان 12,000، سوارانی اسپ افگن و نامدار. بدیشان بپرداخت گنج و درم، نکرد ایچ دل را به بخشش دژم. ببخشید تخت به اسفندیار، یکی تاج پرگوهری شاهوار. خروش برآمد ز درگاه شاه، که اسپ سرافراز شاهان بخواه. به هامون کشیدند پرده سرای، درفش کجا پیکرش بود همای. برفتن نهادان زمان سر سپاه، شد از گرد خورشید تابان سیاه. از ایوان به دشت آمد اسفندیار، سپاهی بدید از دری کارزار. چنان بسته در بند او گرگسار، بیاورد آزرده و سوگوار. بشوتن که بود شاه را رهنمای، ورا کرد دستور فرخنده رای. هیونان پربار چون 3,000، چی از خوردنی و چی دینار بار. که راهی بود آن سخت دشوار و دور، نشد کس بدان ره ز ایران بتور. جهانجوی زان باره آمد فرود، بدان تا شود شاه از آن با درود. پدر مر پسر را به بر در گرفت، به گفتار نیکو سخن در گرفت. که پیروز شادان زی از تاج و تخت، تو را یار یزدان پیروز بخت. اگر باز بینم تو را تندرست، همه گنج با تاج و تخت آن توست. ببوسید دستی پدر را به مهر، وز آن جای برگشت رخشنده چهر. بیامد وز آن سوی ایوان رسید، همان مادرش را به پرده بدید. بپرسیدش و کرد وی را درود، همین بود آن کم ز موبد شنود.
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.